دوستا و قومای گل سلام. قد چیپٹرے3 کتابی جوان تو جنرل موسی کسته در خدمت شما حاضر هستم. منیزی چیپتر کسته جنرل موسی درباره کیڈٹ لایف کسته گپ میزنه. اگر شما پیشنه ویدیو را کسته درباره امزی کتاب کسته شما فالو کرده باشین، در منیزو کسته شما خبر هستن که منی هر چیپتر کسته و مختلف پارتی لایف ور کسته چیزامونه دربارهش گپ میزنه. کیڈٹ لایف کی منیزی گپ میزنه درباره زی گپ میزنه که او کسته 2.5 سال رکی در منی انڈین ملٹری اکیڈمی کی تیر کده کسته درباره زو گپ میزنه. باز منی ملٹری انڈین ملٹری اکیڈمی کسته از سالی 1932 تا 1935 کسته ای کسته منجی تیر منه. باز منی زی کسته توتال اینا 5 سمستر کسته میخانه. دیگه همونطور که ما گفتم چپتر کسته مختصر است. دیگه منی زو 5 ترمز کسته میخانه، باز یا سمستر یا ترم. باز هر ترم کسته 4 ماه داشته. همینطور که نارمل رگولر اسکولینگ یا کالج کسته مو تیر من. باز منی اولنا دو ترمز کسته زیادتر کسته ایژوکیشنل بوده و کریکولم و اکسترا کریکولم اکتیویتیزی تر بوده که کریکولم کسته زیادتر کسته دمزی رگولر والا ایژوکیشن که ما مگی ساینس و میت و اینی سبجیکت ها کسته منی زو کسته بوده. باز 3 ترم دیگهش کسته مور پروفیشنل بوده، زیادتر کسته آرمی والا منی زونا کسته رولش بوده. و از تمام امپورتنت پارت که در منیزی چیپٹر جنرل موسی کسته گپ میزنه. چرا که مطلب ملٹری اکیڈمی که منی انڈیا که اینا رفتن اینا کسته اولنا بیچ بودن، یعنی وقتی که اولنا بیچ دزی سنس بوده که مطلب اینا کسته اولنا اولنا 40 کیڈٹس را کسته ملٹری اکیڈمی که مطلب انڈین ملٹری اکیڈمی که سلیکٹ منه. از منیزو کسته 15 دنیز نا کسته سیویلین بوده که اونا کسته مزی پبلیک سرویس والا کمیشن والا کسته اینا امتحان داده ده پاس کرده ده یا موتورو مو مقابله که امتحان میگی از نا پاس کرده ده ماده دمز خاطر 15 دنیز نا کسته سیویلین بوده. 15 دنیز نا کسته از منی انڈین آرمی ماده ده که یک از نا کسته خودی جنرل موسی بوده و داد نیز نا کسته از انڈین استیت فورس بوده. دیگه مقصدی از این چیزا کسته انڈین ملٹری اکیڈمی کسته اینا بسیار ده مختصر تایم کسته جور کرده دمزو خاطر کسته جنرل موسی دواری زی کبیزنه که وقتی که شروع که اینا آمادت دیگه کسته و قز مطلب از لحاظ سهولیات کسته که اینا کسته درو کب میزنه چر که این مطلب پارتی چیزا بوده ریلوی کسته بوده. دیگه کسته و ریلوی ایست انڈیا ریلوی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ دا نام از ایریا کسته ڈیرانڈن کسته مطلب منی انڈین کسته پارتی مطلب ایست انڈیا ریلوی اسٹیشن ریلوی ٹریننگ چیزا بوده، باز لیکن آرمی کسته ور گرفته ده. باز آرمی کسته ور کس دمنیش کسته اضافه کرده بوده، مطلب ماینر ایڈجسٹمنٹ و امپروومنٹ کرده بوده تاکه مطلب بهتر سهولیات بدوام تر کسته ریکریشنل ایریا ریکریشنل مطلب تفریحی والا چیزام کسته دمنیزو کسته اضافه کنه. دیگه همزو خاطر باز مطابق جنرل موسی کسته چرکی نا کافی ورد تیزی مطلب جور کرده دزو خاطر زیاد سهولیات زیاد مطلب تر تایم نبوده که مطلب بریز کسته جور کنم. منطور که ما گفتم منی اولنا بیچ یا اولنا کیڈٹس کی نا کده ده 40 کیڈٹس بوده. بازی 40 کیڈٹس را کسته دو تقسیم منه دمنی دو کمپنی کسته تقسیم منه، کمپنی ای کمپنی کسته و بی کمپنی دمنیش از والا تقسیم منه. بس جنرل موسی مطلب نارمل چیزای شرکسته در او گپ شمیزنه که مطلب دیگه پیشنه چیزا را اگر تو شما فالو کرده باشین مطلب سخت لایف خود منی ارلی کریر کسه گپ شمیزنه، لیکن در اینج کسته گپ شمیزنه که میلز شکسته مطلب خوراکای شکسته کافی خوب شو بوده. برز وقتی که تو برای دینر میمادی برای زو لازمی بوده که تو منی یونیفارم میمادی، لیکن برای سفر کسته لازمی نبوده که مطلب تو منی یونیفارم تو میتونسته منی کیژوال ڈریسنگ وای بزمزو خاطر زیادتر از نا کسته کوشش میکرده که یونیفارم نه منی سیویلین کلودینگ هو بای. ریزن چی بوده که نا کسته میخواسته بعد از نان میتونستی تو رفتی مووی کسته توخ کده بیتنی یا ده سینما بوری یا ده فیلم تیتر کی ده بنی زو بوری.
بس علاوه ازی کسته هر 5 کیڈٹس را کسته یک دانه اردرلی که مو دمونی چیزا کسته منی آرمی ترمینالوجی میگی یا که مطلب کسته یک دانه ریتایرد سابق فوجی کسته اینار کسته میداده تا که نا کسته مطلب امو بارکای از نار کسته کلین بیلا و خوراک کسته و غیره کوکینگ مطلب بوت موت از نار سنبال کنه اکوپمنت سنبال کنه امو چیزا از نار کسته برایش سنبال کنه کالا مالا یونیفارم از نار کسته خیالش بیله خلاصه کسته مطلب کافی زیاد امپروومنت بوده زولیان بس دیگه کسته منی انڈین ملٹری اکیڈمی کسته دیگه که مطلب تعریفایش نه اینجا که مطلب اونجا کسته گوڑه موڑه داشتن اینا کسته اونجا گوڑه رایدینگ میتونستن و علاوه ازو کسته بازی کسته چیزا مطلب از لحاظ سهولیات کسته کافی جای میدان بازی بوده بس جنرل موسی گما کسته د اینجا کسته زیادتر هاکی و فوتبال کسته بازی میکرده بس کسته اسکواش هم بازی میکرده لیکن اسکواش کسته ما شروع کافی خوب نبودم لیکن از تستی کسته دا ما دمانی زو کسته امپروومنت کرد بس قبل اولنا سمستر کسته قبل میزنه که مطلب منی اولنا ترمش که مطلب 4 ماه بوده زیادتر بیسیک ساینسز بوده و متمتیکس بوده و از بعد کسته فیزیکال ایژوکیشن زیادتر کسته منا بوده منی دیومنا ترمش کستم امینا بوده لیکن کم ایڈوانس لیول بس از بعد کسته بس منی ازو کسته جنرل موسی کسته کم مزاغم من یک جای که مطلب ما کسته مطلب منی ساینسز خوصه بودم لیکن منی میت کسته کافی کمزوری مونم مثلا یک واقع کسته نقل نمگه ما کسته ده یک وقت ما مطلب الجبرا درو حل مکدم مطلب منی امزو الجبریخ کسته کافی کسته کمزوری مکدم کسته درو بل یک دانه سوالی الجبرا کسته ما درو تر صحیح حل نمیتونستم بس و گودنا افسری انگریز کسته د نامی کپتن میکیور کسته او کسته استاب مشه و تو منه که مطبی کسته درو بریزو الجبرا ولا سوال کسته درو انجی استرگل نه بس ازو کسته د انگریزی پرسان نمگه you are in the wrong place aren't you مطلب کسته تو د غلط جای استی تو د نظر است نمایی که تو مطلب د غلط جای استی مطلب ازی کبیه که تو مطلب جایز تو نبوده که مطلب تو متمتیکس بخوانی یعنی تو برای متمتیکس که زیاد فیت نی مطلب یک مزاق والا یک سنس هیومر بس از بعد دور جنرل موسی هلپ منه برای چی که مطلب مو الجبری خود کسته حلم کنه بس علاوه ازو کسته بس سیکند ترم کسته اینا مگه نو نفر کسته من ایزی مایه مطلب بیچ کسته شامل میشه خلاصه منی هر ترم کسته 40 نفر کسته منی از نام ماده بزمنار کسته نام مزید تقسیم کده منی نو کمپانیا کسته بس دباره دومنا اولنا میترن خورسته منی ایزی کسته ایرم گب میزنه که مستن کسته ایر کسته ترقی میده منی ایزو کسته دیگه مطلب بعد ازی چیزا کسته لانس کارپورال کسته از بعد کسته و بعد 2 ماه بعد کسته د اند سمسترش کسته د کارپورال کسته تا ترقی میده بس د سیکند ترم را کسته میرش کسته ایرم گپش میزنه که مثلا کسته مو چیزا کسته فیلد مارشال سر فیلیپ چیتوود کسته اونجا ما گو دنا یک تقریر منه بزمو تقریر زور کسته یک ریزه کوتیشن شکسته امیدم مگه ریزه کوتیشن شمگه از بست که کلو خوب بود پر حال بریزو چکوزت و انسپایرینگ بود اونا کسته کرده دمونه یک پلینک وود مطلب یا بلیک پیسی وود کسته نالی کائینا اور کسته بزور کسته دبلی دیوال کسته میزنه دبلی دیوال ملٹری اکیڈمی کسته تاکي من اورم نزدیکی زینه کسته تاکي مرد ما تیم که مای مور اور کسته بیخان خو کوتیشن چی بود و سی تخریج کسته چی بود بزمنی زو کسته فیلد مارشال فیلیپ چیتوود کسته چه نه دمنی اینای که دمنی ملٹری اکیڈمی کیڈٹس کی مطلب ماده ده اینا خو رافته دیگه افسرز جوشنه منی انډین آرمی کسته افسرایز نه جوشنم زو خاطر کسته دیگه او کی مطلب تقریر نه مطلب نار کسته یک حساب کنو کی فیوچر از گاید کسته بریزنه بزو کسته خو ما تقریر زور کسته شمور د حاضرگی کسته ترجمهش مگه عزت تحفظ و سالمیتی ملک شم کسته اول مایه همیشه اول مایه و هر تایم کسته اول مایه خب باز ما میگه بزرگ کسته باز ریپیت کنم مگه عزت تحفظ و سالمیت ملک شم کسته اول مایه همیشه اول مایه و کسته هر تایم اول مایه یعنی مطلب پریارتی
عزت و سالمیت و تحفظ ملک است اول ذمه‌داری همزی افسران هستن کیدس است که شما کسان در ترینینگ هستن خود دیم نکی ما د ویل بینگ مطلب کست و کمفورتی او آدماره که شما رهبری شرمونین شما کماند شرکی مونین مطلب یعنی و شما مطلب اینا افسر است دیگه مطلب اونایی که زیر دیست شما است زیر کماند شما است بهبود و آرام از نکسته دیومنه مایه کسته دیومنه پریارتیش میکسته مایه همیشه و هر وقت کسته و اینترست یا مطلب کسته و کمفورت خودون شما کسته یعنی مفادات شما و کمفورت شما کسته آخر مایه و همیشه و هر تایم کسته یعنی اول ذمه داری شما کسته ملک شما است دیومنه ذمه داری کسته اونایی که زیر دست شما است و اینترست شما و کمفورت خودون شما کسته تمام زیاد آخر مایه مطلب یک گایدینگ پرنسپل کسته و فوجی کسته برای ازنادت مطلب اینا کسته او را خوشی مایه چکو مزنن و اور کسته دبلی وود یکو پیسی چوب کسته لکاین اور کسته پیشی زینه دبلی دیوال مزنه تاکه اینا که بوره بای امو چه ضرر کسته اینا کسته بینگن به هر حال دیگه کسته اینی یک چند چیزی کسته درباره سیمستر کسته کار میزنه بس مطلب ایران موگه که مطلب خوچ درباره متمتیکس موگه مطلب متمتیکس والا لیوایس کسته کمزور بود سیم نترم که مطلب مور پروفیشنل ما یعنی مطلب او چیزایی که تعلق د آرمی داره بزی کسته موگه معامله از نکسته زیادتر کسته اینترستید بود مطلب یک سه دنا مو آرمی افسرایی که مطلب اینا ترینینگ میداد کم درباره خوبی های از نام کسته کم دربارهش گپ میزنه در نظر از ما کسته اونا زیاد دیتیلش کسته شاید ذره دی اینترست از مو نباشه لیکن بازم کسته اگر شما کسته میخواین ما کسته نمایش را بگم چرا که مطلب جنرل موسی کسته اونا رو منشن کردد دیگه یک دنیزو کسته میجر آر ای سیوری کسته گپ شر میزنه کم درباره خصوصیات گپ میزنه بزمو در کماندنت که اول نه که مطلب امی کمپانی که نداشت امو کماندنت ازو کسته کمپانی کماندنت در نام بریگیدیر کالنزر کسته گپ میزنه مگه نوبل انعام بود نوبل ماینددنس بود خوب میچورتی داشت گریس داشت پروفشنالیزم نالج اکسپریانس مطلب اون کوالیتیز کسته نورمالی کسته مگه و امو تر کسته میجر فلیمینگ را کسته گپ میزنه مطلب این یک چند افسر را کسته اینا گپ میزنه که اینا منه ملٹری اکیڈمی کسته ترینینگ های کسته داره بس مثلا در نظر از ما یک چیزی که مطلب منشنیبل است مثال طور پر درباره یک استوری کسته درباره میجر آر ای سیوری مثلا کسته قصیش که گپ میزنه مگه بسیار کسته سخت آدم بود و همیشه کسته چیزام که توقع میکرد که منی هر اکسپکت چیزا کسته چای که کاریکولم است چای که اکسترا کاریکولم است مو کیڈٹس کسته اگزمپلری کسته یک مثالی نمونه کسته خودون خور کسته پیش کن در طور مثال میدم مثلا وقتی که ما برای دبل کدو که مرافتی بازی کسته خود از این کسته قد از ما دبل کدو لیکن اگر گو کس که کم پس میمان بلیوزو کسته جیغ میزد که مطلب تو چر کسته پس منده باید کسته تو پس نمانی از یک کس کسته پس نمانی بس در تو عنوانی مثال کسته مگه یک دنه از کیڈٹ کسته دنامی کشیاب کسته او دوران دبل کدو کسته منده میشه بزو کسته راگشتو کسته شروع بازی کسته میجر سیوری کسته دا پالویزی کسته ما و بلیش جیغ مزنه که مثلا کسته تو چرا درو را میگشتی چرا تو دبل نمانی بزو کیڈٹ کشیاب که بوده او مگه ما کسته کافی منده شدم و دبل نمیتونم بزو مگه تو منده شده لیکن مردور خو نمرده نه تاکي تم درې باید تو کسته دبل کنی بزو کسته مگه آرډر حضور فالو نه و دبل کدو میده مطابق مثال میدم که مطلب مگه باید تو اکسپکت مگه چای که تو بازی نی یا چای که تو میخانی یا مثلا تو چای که تو هر چیز منی تو باید مثالی باشی و تاکي دم درې کسته برای زو کسته تو تلاش کنی و برای زو نو کسته کوشش کنی دیگه مثلا کسته و بازی کسته موگه که مطلب منیان زیاد 5 ترم که مطلب هر دفعه که چل دنه نو کیڈٹس ماید مطلب تاخیری چیزر کسته اینا کسته تقریبا 160 دنه کیڈٹس کسته منی شامل میشه بازی اونا کسته و از تمام و دیگه امپورتنت گوی است که مطلب موگه دورانی تر چیزه کسته
دمني تقريبا سيمنا ترمز كستا جنرال مسار كستا إنام شركة من نو كيدت ساكي ما دنا قد كونا كيدت ساينار مكسب منا بس جنرال مسار مجا كستا إيرا رأينا عنواني بلاتون كوماندر كستا جور منا دمني سيمنا ترمز كستا إنه أنت قفتم كيار ترمز كستا چار ما بدأ زبط كستا نار كم بري چوتي رأيم كذا بس نو ترمز كستا شروع مشتا بزي كستا مني بلاتون كوماندر كستا منيزو كستا چزامشا و استمام كده امپورتنت مطلب می چیپٹر کسته تقریبا ختم شد قدم زی ذکر کسته لیکن استمام زیاد امپورتنت قبیه است که جنرل موسی چرکی ملٹری انڈین ملٹری اکیڈمی کسته تازه کسته آغاز شدت و جنرل موسی چرکی منی اولنا بیچ کسته ای بود دیگه اون گما کسته از لحاظ سینیاریتی منی توتال کسته ما سیمنا بودم انتب منی افسرای اولنا افسر منی انڈین آرمی و پاکستانی آرمی اردوش مشترکه مطلب او زمان خطاانش انڈین آرمی بود لیکن از وقت که تقسیم هم که موشه مگه تا دور ریتایرمنت یعنی تا 1966 کسته از منی پوره فوج کسته از تمام از لحاظ سینیاریتی منی تمام اکسپکت فوج کسته جنرال موسی سیمنا بود از لحاظ سینیاریتی لیکن ما گفته چرکی بلک فوج یعنی تمام کلان حصه فوج کسته اونا انفنتری قد کیولری بوده لیکن منی کیولری و منی انفنتری کسته سینیر موست کسته جنرال موسی بوده ام منی انڈیا ام منی پاکستان منی فوج کسته تا وقتی ریتایرمنت شیر کسته دیگه باز مگه مطلب این یک از کیڈٹ لایف ور کسته این قضیه که ریزه مختصر کسته جنرال موسی کسته گپ شمیزنه یک ریزه مختصر چپتر دومید نو که از منیزی کسته کو چیز یاد گرفته باشین دیگه چپتر شی که مطلب چپتر 4 شسته که مطلب او هم کسته توتال 1.5 پیج است و کسته ما بخیر کسته منی نیکست ویدیو برای شما کسته مکم تشکر جهان